صبح دوباره طلوع میکند، دوباره با بدنی خسته. من اصلا آماده نیستم، کاش شب طولانی بود. هیچ ذهنی در سرم باقی نمانده، هیچ فکری در ذهنم نیست. کسی هست که به درد من اهمیت دهد، کسی که حالم را حس کند. من که همیشه با همه هستم، که در درون تنها هستم، با رویاها و افکار طولانی ایستاده ام. گاهی پراکنده، گاهی گرد هم آمده ام. نه از دنیا جدا شدم و نه به زندگی چسبیدم. با آمدنم گریه می کنم و با رفتنم مردم را به گریه می اندازم. با شادیام مردم را می خندانم، با غمم ناله می کنم. با حضورم زندگی می کنم، با غیبتم ویران می کنم. من همدم غم بودم، با شادی وجود داشت. صبح دوباره طلوع میکند، دوباره افکار خسته. نه خورشید است و نه فردا